در پونتا در ازدهاها. وقتی وارد ویتنام شدیم اولین توقفمون شهر هوچیمین بود، ولی چون فقط 2 هفته ویزا داشتیم و کلی جا برای دیدن، برنامه‌مون این بود که کم کم بریم به سمت شمال و از اونجا وارد لاوس بشیم. اما یه مشکل وجود داشت، فاصله ها تو ویتنام خیلی زیاده، نمیشد یه راست از هوچیمین تا هانوی بریم. پس نشستیم و تحقیق کردیم تا رسیدیم به اسم دانانگ، یه شهر ساحلی وسط کشور. گفتیم آهان، هم تو مسیرمونه، هم میتونیم یه چند روزی اونجا نفس بکشیم. راستش من فکر میکردم یه شهر سنتی و کوچیک باشه با ساحلی خلوت و خالی از توریست، ولی وقتی رسیدیم دانانگ واقعا غافلگیر شدیم. البته رسیدن به دانانگ آسون نبود، یه اتوبوس 24 ساعته که واقعا کمرمون رو شکست، که راجع به اون یه ویدیو جدا saaختم که میتونی بری و ببینی. ولی وقتی رسیدیم یه هتل ارزون و تمیز کنار یه رودخونه آروم پیدا کردیم و همین لحظه حس کردیم اینجا با بقیه ویتنام فرق داره. شهر مرتب، تمیز و خلوتی بود. محله‌ای که ما توش مونده بودیم پر بود از کافه‌های خاص و مغازه‌های سنتی با دیزاین‌های بامزه. پل اژدها واقعا دیدنی بود. شب‌ها می‌رفتیم ساحل و با مردم می‌گشتیم. مردم دانانگ انگلیسی بلد نبودن ولی واقعا باهامون گرم بودن. این هتل زیبا تمام غم‌هامون رو بشوره و ببره. هتلی که تازه افتتاح شده و به خاطر تازه افتتاح شدنش خیلی ارزونه. ارزون‌ترین هتل شهر. والا 502 تخت سفید. و آب جوش کن. ولی چرا فقط یه دونه سرویس گذاشته؟ ما که 2 نفریم. خسته نباشی. مرسی. خسته نباشی جوون. اولین کار در هر خونه باز کردن. یکی از ویژگی‌های دانانگ ساختمونا و کافه‌های خیلی زیادشه با معماری‌های عجیب غریب. و اونو ببین که کج و کوله است یا این یکی. همینجوری تو خیابونش راه میری پر از چیزای جالبه، ساختمونای جالب. یه شب رفتیم ایونت کاوچ سرفینگ. کلی آدم از جاهای مختلف دنیا اومده بودن. اونجا فهمیدیم چرا خیلیا میان دانانگ برای زندگی. خیلیا یعنی خارجی ها. شهریه که هم آرومه، هم تمیزه، هم برای کار و زندگی راحته. داریم میریم یه ایونت کاوچ سرفینگ. آره بریم ببینیم که چطوریه. من خیلی هیجان زدم چون میتونیم محلی‌های ویتنامی رو ببینیم و سوالات ویتنام شناسیمون رو ازشون بپرسیم. ما اومدیم گدرینگ کاوچ سرفینگمون، اینا هم دوستامونن. آره تازه باشون آشنا شدیم و شاید 2 ساعت داریم حرف میزنیم. خیلی جمع باحالیه. غذا، یه مغازه غذای دریایی دیدیم که از خرچنگ تا چیزایی که اسمشو نمیدونستیم داشت. با ترس و ذوق بین این آکواریوم‌ها چرخیدیم و کلی چیزای عجیب و غریب پیدا کردیم. اینجا رستوران غذای دریاییه. از بین اینا انتخاب میکنی، میری میشینی اونجا، برات کباب میکنن.
بچه کوسه است. اینا همه چیز دریایی رو میخورن. بازارهای غذا تو ویتنام هم مثل همه جا شبا برپا میشه و اینجوری باربیکیو دارن. ولی یه چیزی که اینجا هست و قبلا نبود ساندویچه، نون ساندویچی. طبق معمول همیشه میوه ها و از این غذاها. سفر به دانانگ باعث شد یه چیز ساده رو بفهمم، اینکه دویدن صبح‌ها میتونه روزامو روشن‌تر کنه. دانانگ با مسیرهای ساحلی آروم و هوای خنکش جایی بود که این عادت کوچیک توش جون میگرفت. اگه فقط یه جمله میتونستم به خودم قبل از این سفر بگم این بود که وقت بیشتری تو دانانگ بگذرون. این شهر چیزایی داره که سفرت به ویتنام رو کامل‌تر میکنه. خب ما از این پل وسطی دانانگ داریم میریم اونور. بذاریم بهتون نشون بدم. خیلی جالبه از این پل اجتماعی، در حالی که آفتاب داره غروب میکنه داریم میریم اونور. حالا که از دانانگ برگشتم تصویر پل اژدها دم غروب کنار پرچم‌های ویتنام و رودخونه هنوز باهامه و حس اون دویدن‌های آروم کنار آب تو سکوت صبح برام موندنی شده. این سفر برام یه ماجراجویی صرف نبود، یه بازسازی بود، بازسازی تصویرم از ویتنام. فهمیدم که این کشور فقط بازارهای شلوغ و زمینای برنج نیست. دانانگ بهم نشون داد که ویتنام شهرهای مدرن، تمیز و آرومی هم داره که میتونن شگفت زدت کنن. امیدوارم اگه کسی این ویدیو رو میبینه همین حس رو بگیره. تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.